ببین، اگر این چند روز حس میکنی کار کردن برات سخت شده، انرژیت قطع و وصل میشه، انگیزت میره، یا فراموشکار شدی، یا وسط روز میگی دیگه نمیتونم ادامه بدم، خیلی خستم، این ویدیو احتمالاً مهمترین ویدیو امروزه برات. چون خیلی وقتا داریم فکر میکنیم داریم افت میکنیم، تنبلیم، یا انگیزمون صفر شده. بچه اینا رو از مغز بریزیم بیرون. مشکل اینجا تو مغزت خسته است و اینم حتی متوجه نشدی. اگر از این 7 دلیل 3 تاشو فقط داری، مغزت داره داد میزنه به من استراحت بده. پس تا آخر ویدیو رو حتما ببین، چون ممکنه دلیل حال بدیات این 7 مورد باشه. سلام بچه، امیدوارم حالتون عالی باشه. به چنل من خیلی خوش اومدید. من زهرا. اینجا جایی که در مورد رشد فردی، ذهن و چیزهایی صحبت میکنیم که مستقیم روی زندگی ما تاثیر میذارن. امروز قراره در مورد چیزی صحبت کنیم که 99% آدما درگیرشن، اما کمتر کسی میدونه واقعا مشکل از کجاه. ما تو دورانی زندگی میکنیم که مغزمون بیشترین اطلاعات بشر رو داره و بعد ما توقع داریم همیشه خلاق باشه، تمرکز داشته باشه، انرژی داشته باشه. بچه مغز آدم هم یه جایی مثل آدم کم میاره. این ویدیو دقیقاً شبیه اسکن مغزه. بفهمیم چطور خسته میشه و چطور میتونیم شارژش کنیم. اگه اولین باره که اینجا هستی و این محتوا ویدیو خوشت میاد، حتما ساب کن. میدونم دوست نداری ویدیو بعدی ما از دست بدی. خب میریم سراغ نشونه‌های خستگی مغز. نشونه اول، موقتی شدن تمرکز. اولین نشونه مغز خسته نه اینه که تو خوابالودی، نه سردرد داری. اولین نشونش اینه که نمیتونی تمرکز کنی. یعنی میشینی میخوای یه کاری انجام بدی، اما 50 ثانیه دیگه ذهنت اصلا میپره یه جای دیگه و کوچیکترین چیز حواسمون پرت میشه، یا ناخودآگاه میریم سراغ گوشیمون، یا نمیتونیم طولانی مدت یه کاری رو انجام بدیم. در کنار اینا توی کار، توی کلاس، حتی مطالعه کردنمونم به خودت میگی چرا نمیتونم تمرکز کنم؟ تا حالا براتون پیش اومده بشینین درس بخونین، همه چی آماده باشه، بعد چند ثانیه نگذشته تو مغزتون بیاد جواب فلانی رو ندادم، یا برای شب چه لباسی بپوشم میخوام برم مهمونی، یا میتونم به اینم فکر کنیم بذار برم یه موسیقی بذارم. بعد به خودت میای میبینی 45 دقیقه گذشته، 1 ساعت گذشته، تا نتونستی 2 صفحه کتاب بخونی. مغز برای تمرکز به یه سری مواد شیمیایی نیاز داره. وقتی خسته میشه مواد کم میشه، انگیزه میپره. بچه‌ها این نشونه بی‌عرضگی نیست، این نشونه مغز خسته است. نشونه دوم، تبدیل شدن تصمیم گیری به شکنجه. وقتی مغز خسته میشه، حتی تصمیم گیری روزمره‌مونم برامون سخت میشه. اینکه نمیدونی از کجا شروع کنی، حتی بین 2 تا انتخاب ساده هم گیر میکنی. هی به خودت میگی بعدا شروع میکنم، فردا، از شنبه، که خب مستعارمون همه از میگیم شنبه. یه کار کوچیکم باز میشه کل روزمره بریزه به هم. تا حالا براتون پیش نیومده صبح میخواین از خواب بیدار شین، میخواین روزتون رو شروع کنین، به خودتون میگین بذار اول برم صبحونه بخورم، یا نه بذار اول گوشیمو چک کنم ببینم خبر مهم چیه، یا میگی نه بذار اول اتاقمو مرتب کنم بعد برم. بعد انقدر این فکرای مختلف میاد تو سرتون، قشنگ 2 ساعت وقتتون میره، آخرم هیچ کاری نکردی. این یعنی شما نمیدونین بین کدوم تصمیما یکی انتخاب کنین. نشونه سوم، فراموشی لحظه‌ای. بچه‌ها میدونستین وقتی مغز پره اولین قربانیش حافظه فعالمونه؟ تا حالا براتون پیش اومده میرین تو آشپزخونه می‌خواستین یه چیزی بردارین یادتون میره، یا اصلا این کنار اسم آدما یادت نمیاد، یا این کاری که همه انجام میدن برای همه اتفاق میفته، وسط حرف زدن یادشون میره چی میخوام بگن. این دقیقاً مثل این میمونه که فونت جدیدی رو تو گوشیت میریزی تا زیبا بشه، قشنگ بشه، اما یه لحظه گوشیت هنگ میکنه. حالا چرا؟ چون ظرفیت رم پر شده. بچه‌ها مغزم همینه،
فراموشی یعنی رم مغز پر شده و چیز جدیدی رو نمیتونه لود کنه. نشونه 4، بی‌ثباتی احساسات. مغز وقتی خسته است کنترل احساساتمون پایین میاد و کوچکترین چیز ناراحتمون میکنه. زود عصبانی میشی، زود رنج میشی، اصلا کوچکترین نقد اذیتت میکنه. حرفای ساده رو به خودت میگیری، در کنار اینا صبرت هم کم شده. شما به دوستتون پیام میدین، بعد دوستتون 1 ساعت دیگه جوابتون رو میده. وقتی که مغزتون خسته نباشه به خودتون میگین شاید کار داشته، دستش بند بوده. اما وقتی مغز خسته است دستشو میذاره رو سیاه ترین سناریو. به خودتون میگین من کاری کردم که ناراحت شده؟ چرا اینطوری میکنه؟ نکنه من بی اهمیت شدم؟ این مشکل روابط نیستا. اینجا مغزمون خسته است که برامون مشکل میسازه. نشونه 5، وقتی انگیزه 0 میشه. این دقیقاً اون حالت معروفه که میگی میخوام این کارو شروع کنم اما نمیتونم از کجا شروع کنم. بچه دوپامین موتور مغزه. وقتی مغز خسته باشه معلومه که پایین میاد. بچه شده تا حالا برنامه بریزین درس بخونی اما فقط بشینی و بگی باشه الان بذار نیم ساعت دیگه، بذار 1 ساعت دیگه، بذار این استوریو ببینم، اما بعد به خودت میای ببینی 3 ساعت گذشته و تو هیچ کاری نکردی. این تنبلی نیست، اینه که دوپامین مغزت کم شده. نشونه 6، ذهن دائم دنبال فرار میگرده. وقتی مغز نمیتونه با فشار کارا کنار بیاد شروع میکنه به فشارهای کوچیک. بی دلیل سراغ گوشیت میری، 30 بار اینستاگرام چک میکنی بی دلیل، منتظر کسی هم نیستی. خوردن زیاد یا خوابیدن اضافه و غرق شدن توی فانتزیام. شما نشستین دارین درس میخونین اما مغزت میگه بیا یه چرت بزن، یا برو نوشیدنی مورد علاقتو بخور، یا میگه برو ادامه فیلمو ببین اصلا چی میگه، چی شد آخرش. بچه‌ها این فرارا نشونه کمبود انرژی مغزه. نشونه آخر، وقتی خلاقیت و حل مسئله میمیره. وقتی ذهن خسته است نه ایده میاد، نه حل مسئله، نه حتی یه جمله بگی، انگار سنگین میشی. نمیتونی ایده بسازی، تحلیل کردن خودت با آدما سخت میشه. راه حلم که هیچی، زیر خط فقره. بعد ذهن بجن که بگی حلش کن، به شما میگه ولش کن، مهم نیست. شما میخوای یه ویدیو بسازی، نیم ساعت میگذره، نمیدین با چه جمله‌ای شروع کنی. این یعنی مغزمون پره، نیاز به ریست داره. راهکارهای ریکاوری مغز. خب اگر از این 7 نشونه 3 تاشو بیشتر داری، نه ترسیا، نه تو تنبلی، نه بیورزه، فقط مغزت خسته است. حالا بیاین راهکارایی بدیم. اولیش استراحت بدون موبایل که من پیشنهاد میکنم. قدم زدن معجزه میکنه. کمبود خواب باعث میشه هم احساسمون، انگیزمون و تمرکزمون از بین بره. سومیش تخلیه ذهنیه. فکراتو بنویس تا دوباره اطلاعات اومد تو ذهنت گنجایش داشته باشه. 4میش کار در بلوک‌های 30 دقیقه‌ای. یعنی شما 30 دقیقه کار کن، 30 دقیقه درس بخون، بعدش 5 دقیقه به خودت استراحت بده. بچه استراحت بدون گوشی ها. آره بدون گوشی. 5 محدود کردن شبکه‌های اجتماعی. بچه قشنگ باید 2-3 ساعت آفلاین بشین. 6 خوردن آب یا غذا، چون کم آبی تأثیر مستقیمی رو مغزمون میذاره. در کنار این چند ساعت بی فشار باشیم، یعنی 1 عصر رو کامل آزاد باشیم، بدون باید و نباید، رفتن و نرفتن، قشنگ آزاد و رها باشیم. خب بچه امیدوارم این ویدیو بهتون کمک کرده باشه تا بفهمید مشکل از تو نبوده اما مغزته. مغزم مثل اعضای بدن نیاز به مراقبت داره، نیاز به استراحت داره. اگه این ویدیو برات مفید بود حتما سابسکرایب کن و کامنت هم بذار که از این 7 نمونه
بیشتر درگیر کدوماش بودی؟ هم من ببینم هم بچه‌ها. مرسی تا آخر ویدیو بچه همراهم بودین. ممنونم. تا ویدیو بعدی مراقب مغزتون باشین.